خب امروز میخوایم راهنمای نصب KPI های دامفوز که توسط بخش فروش گروه مهندسی مهراسپند عرضه میشه رو با همدیگه مرور بکنیم. توی KPI ها نصب خیلی مهم هست. این که زیر لوله نصب نشه خود KPI یا اینکه اتصال از زیر لوله گرفته نشه. اینو توضیح دادیم. مایع مبرد میاد جمع میشه، روغن میاد جمع میشه، آلودگی های داخل سیک میاد جمع میشه داخل لوله و باعث میشه که خطا در خانش به وجود بیاد، آسیب بخوره KP. ببینید ما دو تا آپشن داریم توی این KP ها. یه آپشن کات آوت قطعه که توی ترمینال 1 و 4، یه آپشن دیگه هم داریم کات این وز که توی ترمینال های 1 و 2 هستش. کات این های ست پوینت مونه، ست پوینتی هست که وصل انجام میشه. کات آوت لو ست پوینت مونه، ست پوینت پایینمون هست که قطع انجام میشه. ترمینال های 1-4 زمانی که فشار افزایش بکنن بسته میشن. پس ببینید وقتی که اومت میذاریم بین پایه 1 و 4، زمانی که فشار افزایش پیدا بکنه این پایه اوم میده و بسته هست، اما زمانی که فشار کاهش پیدا بکنه این پایه باز میشه و اومی وجود نداره توی این پایه. یه مثال براتون میزنم. فرض کنین کات این یا وصلمون 30 PSI، کات اوت یا قطعمون 10 PSI. پس 30 بالا 10 پایین. این به این معناه که همون HSP مون که راجبش صحبت کردیم هایمون 30 هست و LSP مون 10 PSI. خب ببینید ما یه ترمینال دیگه هم داریم که 2. این ترمینال 2 رو هم زمانی که فشار کاهش پیدا بکنه بسته هست. ترمینال اومت بذاریم بین پایه 1 و 2، زمانی که فشار کاهش پیدا بکنه بسته است، اما زمانی که فشار افزایش پیدا بکنه این ترمینال باز هست. یه مثال داریم. فرض کنین کاتینتون 250 PSI، کات اوت قطعتون هم 350 PSI. این به معنای اینه که همون LSP لامون 250 PSI هستش و کات اوت قطعمون زمانی که از این ترمینال داریم استفاده میکنیم 1 و 2 350 PSI هست. خب پس ببینیم فرق ترمینال 1 و 2 و 1 و 4 رو الان متوجه شدیم. یه آپشن دیگه هم وجود داره به نام تنظیم دستی. تنظیم دستی بالای بعضی از KP ها یک دکمه سبز رنگ وجود داره. بعضی از KP ها این رو ندارن، اونها دارای ریست اتومات هستن. اما تو بعضی ها که ریست دستی وجود داره یه پوش باتم هستش که اجازه میده زمانی که ریست انجام شده ریست رو دستی انجام بدین و خطا رو بگیرین. البته زمانی که خطا رفع شده باشه عملا این ریست کردن جواب میده.